توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم چطوری با 15 روش ساده اکانت اینستاگرامتون رو رشد بدید یا به زبان ساده تر فالوور و ویور واقعی بگیرید. با من همراه باشید. من کل ویدیوهای مرتبط با این کار رو توی یوتیوب، آپارات و خود اینستاگرام بررسی کردم و به یه نتیجه کلی رسیدم که اینا رو اومدم توی 15 نکته طبقه بندی کردم. فرق نمیکنه شما یه اکانتی تازه زده باشید، یه اکانتی داشتید که از قبل باهاش کار میکردید، حالا به هر دلیل گذاشتید کنار و جواب نگرفتید ازش، یا اینکه میخواید روی یه اکانتی کار کنید که فالوورهای روح یا مرده داره به زبان ساده تر، یعنی اینکه یه مدت زیادی فعالیت نکردید، قبلا جواب خوبی ازش میگرفتید ولی حالا اتفاق خاصی توش نمیافته. توی مرحله اول شما باید ستاپ درستی از پیجتون داشته باشید. ببینید قدیمتر خیلی ساده شما میتونستید یه پیج اینستاگرام بزنید برای کسب و کارتون یا حالا پیج خدمات شخصی خودتون و جواب مطلوبی بگیرید. چرا؟ چون اون موقع پیج های اینستاگرام اونقدر زیاد نبودن که بین اونها رقابتی وجود داشته باشه. اما الان شما وقتی مثلا کسب و کار خودتون رو میخواید سرچ کنید، بر فرض مثال شما شیرینی فروشی دارید، یه شیرینی فروشی سرچ میکنید، میبینید که چند تا اکانت براتون میاد. پس الان یه مقدار رقابت سخت‌تر شده. پس نکته مهم اینجاست که شما بتونید تو مرحله اول یه ستاپ درستی برای پیجتون داشته باشید. نکته اول، شما اصلا و به هیچ عنوان نباید از یک جیمیلی استفاده کنید که آدرس و اسمش خیلی به طور عامیانه عجق باشه. یعنی چی؟ اگه شما با یه جیمیلی اکانتتون رو مرتبط کنید که اسمش از حروف و عدد قاطی و یه سری چیزایی باشه که مفهوم نباشه برای الگوریتم اینستاگرام، این شما رو به صورت یک ربات میشناسه. پس مرحله اول اینه که شما یک جیمیل درست بسازید با آدرس مناسب، اسم آدرس باید مناسب باشه و بعد اینو با اکانتتون مرتبط کنید. مرحله دوم استفاده از لوگوی مناسب برای کسب و کارتونه. اگه بخوام یه پرانتز باز کنم، شما اول باید یه اسم مناسب برای پیج خودتون هم انتخاب کنید. یعنی علاوه بر جیمیلتون باید یه اسم مناسب برای کسب و کارتون داشته باشید. مثلا اگر شیرینی فروشی هستی، حالا من شیرینی فروشی هی مثال میزنم چون حالا یه چیز ساده تریه برام، نمیتونید بزنید به طور مثال شیرینی فروشی آندرلاین الکس آندرلاین چه میدونم آنلاین شاپ. اینجوری نمیتونید یه اسم طولانی 5 متری بذارید. باید یه اسم خاص کوچیک براش انتخاب کنید که وقتی که مخاطب شما دنبال اسمتون میگرده به راحتی بتونه پیدا کنه و بعداً این اسمو جا بندازید. حالا چجوری میتونید اسم مناسب انتخاب کنید؟ خیلی سایت ها هستن، الان براتون میذارم رو تصویر. اینا از هوش مصنوعی AI استفاده میکنن. شما یه سری کلید واژه بهشون میدید، بر حسب اون کلید واژه ها میان برای شما اسم تعیین میکنن. از بین اون اسما یه اسم انتخاب میکنید. اول میرید چک میکنید که آیدیش باشه، وجود داشته باشه، کسی قبلا برداشته باشه و بعد استفاده میکنید از اون اسم عنوان آیدیتون و در نهایت توی تمام کارتون میتونید اون اسمو به کار ببرید. حالا پایین ویدیوتون میخواید اگر بذارید یا روی کارت یا روی کاتالوگ یا هر چیز. مرحله بعدی این میشه انتخاب یک لوگوی مناسب. باز تاکید میکنم اگر شما یک کسب و کاری دارید که کسب و کار گسترده‌ای هست و پیج شخصیتون نیست، توی عکس پروفایل نباید عکس خودتون رو بذارید. مثلا اگه یه پیجی راجع به مکانیکی هست، شما نباید عکس خودتون رو با آچار بذارید توی صفحه پروفایل. این مطمئنا جواب درستی نخواهد گرفت. در نتیجه باید یک لوگو متناسب با کسب و کارتون درست کنید. اون هم سایت های AI براش وجود داره که این کار رو انجام بدید. یه چند تا سایتی که اینجا براتون میذارم. اما درست ترین راه اینه که شما به یه طراح لوگو سفارش کار بدید. کارتون هم تمیزتر و قشنگتر میشه، هم اینجوری لوگوتون شبیه لوگوی افراد دیگه نمیشه، چون اکثرا دارن از هوش مصنوعی استفاده میکنن و این کار رو انجام میدن. پس نظر شخصی من اینه که حتما لوگوتون رو به یه طراح لوگو بسپارید. بعد از اینکه این کارا رو انجام دادید، نکته بعدی نوشتن یک بایو درست حسابیه. بایو نویسی خودش یک اصول و ساختاری داره. برای اینکه بیاین یه بایو درست بنویسید، من ساختارش رو اینجا رو تصویر براتون میذارم به این شکل. شما باید بایوتون رو به ترتیب و با نظم انجام بدید. اولین نکته اینه که توی بایوتون دوباره نیاید اسمتون رو کپی کنید و بذارید، یعنی اسم رو آیدی بذارید. آیدیتون عین اسمتون میمونه، لازم نیست دیگه دوبار تکرارش بکنید. فقط اگه براتون مهمه که کسب و کارتون اسمش رو به فارسی هم سرچ بشه، میتونید تو خط اول بایو اسمتون رو به فارسی بنویسید. توی خط دوم شما میاد یک تگلاین از کارها و خدماتی که انجام میدید مینویسید.
برای مثال اگه شما نقاش هستید می‌نویسید نقاش فلان فلان فلان، 2-3 تا تاپیکی که خیلی مهم هستش رو می‌نویسید. حالا سعی کنید اگر بتونید اینا رو با نظم هم بنویسید، یعنی اسمتون طولش به اندازه اون تاپیکایی که می‌نویسید یکی بشه، خب به هر حال بایوی قشنگتری خواهید داشت. توی خط سوم هم شما میاد درخواست می‌کنید که مخاطبتون شما رو فالو کنه، اما نمیاد بگید که فالو کن یا مثلا برای اطلاعات بیشتر فالو کن یا اینکه حتما منو فالو کنید به این شکل. شما میاد یه جمله خیلی قشنگتر پیدا میکنید برای جذب مخاطب جدیدتون. به طور مثال برای اینکه به خانواده ما بپیوندی فالو کن، برای اینکه این آموزش جدید رو یاد بگیری فالو کن، برای اینکه آموزش جدید رو از دست ندی فالو کن، چیزای از این قبیل. خب بعد از اینکه از این مرحله گذشتیم، مرحله بعدی ساختن محتوای مناسبه. شما خیلی ساده میتونید از همکارانتون یا کسایی که تو حیطه کاری شما کار میکنن الگو برداری کنید. میاد نگاه کنید که بقیه چه ویدیوهایی ساختن، مخصوصا تو پیج‌های خارجی بیشتر نگاه میکنید، متوجه میشید که چه محتوایی ویو بهتری میگیره و میاد یه کانتنتی مرتبط با کار خودتون ولی با سبک و سیاق خودتون میسازید. به طور مثال آموزش آشپزی یکی از تاپیک هایی هستش که بسیار زیاد سرچ میشه. میاد چند تا از پیج‌ها رو بررسی میکنید ببینید که کدومی که این پیج‌ها ویو بیشتری خوردن و چرا. مثلا شما میاد یه دونه پیج رو باز میکنید ببینید یه آقایی خیلی ساده داره متریال خورد میکنه میذاره توی قابلمه، میذاره زمانا رو مینویسه، مثلا اون 20 ویو خورده، ولی میرید میبینید یه آدم دیگه تو طبیعت بدون که خیلی توضیحی زیاد صحبت کنه رو ویدیو، بدون کلام، چون دیگه همه متریال تو آشپزی معمولا شناخته شده است، من اینکه شما بخواید یه چیز خاص استفاده کنید میاد اونا رو بدون اینکه دیالوگ بگه روی ویدیو شروع میکنه با کات‌های جامپ کات زدن و کات‌های قشنگ و افکت‌های زیبا تون کات میزنه اینا رو به هم دیگه و در نهایت اون محصول نهایی رو به بیننده نشون میده. میبینیم مثلا یهو اون 1 میلیون ویو خورده. خب پس نشون میده که ایده اول اشباع شده تر بوده، یعنی نوع بیانش رو منظورمه، ایده جفتشون آشپزی بوده، ولی نوع دوم جوری بوده که هم نوآوری داشته همین که یه سبکی برای خودش ساخته. پس شما میتونید از اینا ایده بگیرید ببینید چی کار میتونید بکنید برای تولید محتوای خودتون. نکته سوم ادیته. تدوین ویدیوی شما بسیار مهمه. یعنی اهمیتی که تدوین توی ویدیو داره مثل این میمونه که یه آشپز متریال رو چجوری درست کنه و به شما تحویل بده. شما میتونی یه ایده رو بدون کات زدن خیلی طولانیش کنی، بذاری جلوی مخاطب بگی آقا این ایده این شکلیه، 20 دقیقه یه ویدیو بگیری، 10 دقیقه یه ویدیو بگیری، 5 دقیقه یه ویدیو بگیری، ولی میتونی ادیت کنی خیلی شیک، خیلی تمیز، بینشون کات بزنی، ترانزیشن بذاری، مغز مطلب رو سریعتر برسونی، سکوت‌های بین دیالوگا رو بگیری مثل همین کاری که ما الان داریم توی این ویدیو میکنیم و در نهایت نتیجه رو خیلی سریعتر نشون بدی. حالا توی بعضی ویدیوها جواب میده این زودتر نشون دادن نتیجه، بعضی ویدیوها خب حالا طولانی میشه، اما ادیت بسیار بسیار مهمه و حائز اهمیت. کاری که تدوین میکنه اینه که شما مثلا توی یه محتوا به جای اینکه مخاطب رو نگه دارید تا دقیقه 4 تا بهش نشون بدید که چه اتفاقی در نهایت میفته، یه تیکه از اتفاق نهایی رو بذارید اول ویدیو، بگید که این رو قراره ببینید و در نهایت ویدیوتون رو ادیت میکنید، کات ها رو به هم دیگه میزنید، ترانزیشن ها رو میذارید و در نهایت باز اون نتیجه نهایی رو هم به بیننده نشون میدید. اگه تو زمینه ادیت کمکی خواستید من توی این زمینه میتونم کمکتون کنم. توی قسمت دایرکت یا کامنت ها برای من پیغام بذارید، من حتما بررسی میکنم و سعی میکنم کمکتون کنم. خب حالا که از مرحله ادیت گذشتیم، نکته بعدی که خیلی مهمه کاور اون ویدیو هست. فکر نکنید که یه ویدیو رو شما میسازید، آپلود میکنید و کاورش اصلا مهم نیست، میتونید یه فریم از فیلم رو انتخاب کنید. اوکی، بعضی وقتا یه فریم از اون فیلمی که شما آپلود میکنید مناسبه، ولی تو قالب کلی پیجتون خیلی مهمه که شما یه سری کاور منظم طراحی کنید و بذارید، مخصوصا اگه کسب و کار هستید. حالا اینا برای پیج شخصی زیاد مهم نیست، حالا طرف میخواد از خودش عکس بذاره از کوه و جنگل و درخت و دریا، ولی توی پیج های کسب و کار بسیار مهمه که کاور منظم داشته باشید و تایتلی که روی خود کاور میذارید. چرا؟ چون شما یه ویدیوتون جذب میکنه مخاطب و طرف میاد داخل پیجتون، توی پروفایلتون میره پایین، از روی کاورها متوجه میشه که شما محتواهای دیگه‌ای هم مرتبط با تفکر اون آدم دارید، روی اون کلیک میکنه و وارد میشه، میتونه ویدیوتون رو ببینه. پس کاور خیلی مهمه. اگر کاور زدن براتون سخته، از سایت کانوا میتونید استفاده کنید برای کاور ساختن. یه سری تمپلیت هم داره،
به صورت پیش‌فرض. اما با این روش شما کاورتون تقریبا شبیه کاور بقیه افرادی میشه که دارن از این سایت استفاده میکنن یا از هوش مصنوعی استفاده میکنن. سعی کنید کاورتون رو خودتون برای خودتون یه چیزی تو ذهنتون داشته باشید که با یه قالب منظم و با سبک و سیاق خودتون ببرید جلو و توی ویدیوهای آموزشی که توی یوتیوب هست یا سایت‌های دیگه برید کاور زدن رو یاد بگیرید. تو اپلیکیشن‌های موبایلی هم داره و با خلاقیت خودتون یه کاور مناسب انتخاب کنید و هر دفعه برای ویدیوتون یه کاور جدید بزنید ولی با سبک خودتون. از این مرحله هم که بگذریم، مرحله کپشن و هشتگ بسیار مهم. ببینید کپشن زدن به این شکل نیست که شما یه جمله که خیلی دوست دارید رو بردارید بذارید اون زیر و باعث بشه که شما پیجتون رشد کنه. اولین نکته‌ای که یه کپشن خوب داره اینه که شما یه توضیحات تکمیلی راجع به ویدیوتون داخل کپشن بذارید. وقتی که مخاطب شما داره کپشنتون رو مطالعه میکنه، واچ تایم بیشتری روی اون ویدیو بگیرید. چه جوری؟ شما یک ویدیو میسازید، یه بخشیشو ارجاع میدید به داخل کپشن. خیلی همچین چیزی رو مطمئنا دیدید توی اینستاگرام، یه سری پیجا دارن این کارو میکنن. وقتی که طرف میره داخل کپشن و داره اون رو مطالعه میکنه، اون ویدیو همچنان داره تو بک‌گراند، تو پس زمینه پلی میشه. این پلی شدن باعث میشه که شما هی ویو بیشتری بگیرید. پس یکی از اتفاقات خیلی مهم توی تولید محتوای ویدیویی و رشد اینستاگرام کپشن زدن درسته. توی هدلاین، یعنی بالاترین قسمت کپشن، شما توضیحات تکمیلی رو میدید. پایینتر از اون از مخاطبتون با همون روش خودتون درخواست میکنید که شما رو فالو کنن برای اطلاعات بیشتر یا برای آموزش‌های دیگه، برای ویدیوهای دیگه. از جمله‌هایی که خودتون ساختید استفاده میکنید. توی اون قسمت میایید میگید که شما رو فالو کنن و تو لاین‌های پایینتر شما میایید شروع میکنید هشتگ گذاری. هشتگ گذاری حالا به چه صورت؟ هشتگ گذاری تو سالهای مختلف تغییر کرده، یعنی روند شکل گرفتنش متفاوت بوده. اما هشتگ گذاری در تاریخی که من دارم این ویدیو رو برای شما آپلود میکنم به این شکله. شما نیاز نیست هشتگ های خیلی زیادی بزنید. قدیم اینجوری بود که شما کلی هشتگ تو هیته کاری خودتون میزدید تا جواب بگیرید. اما الان به این شکله که شما بین 3 تا 8 هشتگ متناسب و مرتبط با کسب و کارتون و با پیجتون تو پایین ترین لاین از کانتنتتون، تو پایین ترین لاین از ویدیوتون یا پستتون قرار میدید. نباید اصلا هشتگ غیر مرتبط باشه. مثلا اگه شما راجع به آشپزی دارید میسازید، نباید هشتگی که مثال فکر میکنید کریستیانو رونالدو الان این هشتگ خیلی ترند هست اونو بیارید اون زیر بذارید، چون اینستاگرام الگوریتمش کاملا رباتاش هوشمنده، متوجه میشه که این پست اصلا ربطی به این نداشته و در نهایت شما از اکسپلور خارج میشید. نکته بعدی که خیلی مهمه و خود اینستاگرام هم چندین بار راجبش توضیح داده، استفاده از موزیک ها و آدیوهای ترند. شما کافیه که روی قسمت ریلز توی اینستاگرام خودتون بزنید، یه سری ریل برای شما میاد. این ریل ها رو اسکرول میکنید و پایین هر ریل موزیک اون ویدیو اسمش اومده. اگر یک فلش رو به بالا داشت، یعنی اون موزیک یا اون آدیو الان ترند هست. برای اینکه استفاده کنید از اون کافیه که روش بزنید، سیوش کنید و بعداً اون رو روی ویدیوتون قرار بدید. اما اگه میخواید خیلی حرفه‌ای‌تر کار کنید و همونجوری که گفتیم ببرید تو قسمت تدوین این کار رو انجام بدید، یک سری سایت ها هستن که شما میتونید موزیک یا صدای ویدیو رو ازش جدا کنید و اون رو ببرید زیر کارتون توی نرم افزار تدوین و ازش جداگانه استفاده کنید. بعد از اینکه اون ویدیو رو آپلود میکنید، خود اینستاگرام به شما پیغام میده که این موزیک مچ شده با موزیکی که ما قبلا توی لایبرری کتابخونه خودمون داشتیم و اون اتفاقی که باید توسط یک موزیک یا آدیو ترند بیفته برای محتوای شما میفته. نکته بعدی که خیلی حائز اهمیته، الگو برداری از کانتنت ها یا محتواییه که مرتبط با کسب و کار شماست. ببینید الگو برداری و کپی کردن دو تا معقوله جداست. الان پیش خودتون فکر میکنید مثلا من اگه بخوام الگو برداری کنم از یک صفحه‌ای که مرتبط با کسب و کار منه، برم عین اون ویدیو رو با دوربین خودم بگیرم، بسازم، از موزیک ترند استفاده کنم و تمام. نه، این شکلی نیست. شما از اون الگو میگیرید. مثلا همونطوری که بهتون گفتم، میاد نگاه میکنید که طرف چه اقدامی انجام داده که باعث ویو گرفتن شده براش. به طور مثال اومده نتیجه نهایی رو اول ویدیوش قرار داده، یا اینکه نه، اومده اول با یه هوک یا همون قلاب اومده تو یکی دو سه ثانیه اول ویدیوش اومده مخاطب رو جذب کرده. شما از این استفاده میکنید ولی عیناً اون رو نمیسازید، یعنی فقط ازش الگو برداری میکنید. شما میاد چیزی که مرتبط با کار خودتون هست با سبک و سیاق خودتون برای خودتون یه ویدیو به اون شکل میسازید.
یه نکته که خیلی مهمه و اکثرا اون رو نادیده میگیرن، ایزوله کردن اکسپلور اکانت شماست. یعنی چی؟ یعنی که شما نباید با اکانتی که اکانت کسب و کارتونه توی اکسپلورش ویدیوها یا پست‌های غیر مرتبط نگاه کنید. وقتی شما این کارو میکنید، وقتی که روی ذره بین بزنید تو قسمت اکسپلور، الان شاید خیلیاتون این اشتباهو انجام داده باشید، میبینید که یک سری پست اومده براتون، حالا به صورت ریلز یا عکس، که اصلا با کار شما مرتبط نیست. یعنی شما از اکانت کاریتون به عنوان اکانت شخصیتون استفاده کردید. این کار کاملا غلطه. برای اینکه این حالت رو از بین ببریم، شما کافیه که ویدیوهایی که مرتبط با کسب و کار شما نیستند روشون کلیک کنید، از قسمت آپشن همون پست not interested رو انتخاب کنید که به اینستاگرام بفهمونید که این ویدیو یا این پست یا این عکس برای من جذاب نیست، که اکسپلورتون کم کم شروع کنه برگرده به حالت روال عادی خودش و ویدیوها و پست های متناسب و مرتبط با کسب و کار شما رو براتون توی اکسپلور بیاره. این اتفاق باعث چی میشه؟ باعث این میشه که مخاطبای هدفهای اون پیج ها و کسایی که اون پست ها و ویدیوها رو دیدن، شما به اونها هم پیشنهاد بشید و اینجوری اکسپلور کاملا مرتبط و همگام با کسب و کار خودتون براتون ایجاد میشه. یه نکته دیگه اضافه میکنم برای اینکه این کار روندش سریعتر بشه و برای شما ساده تر بشه. کافیه که محتواهایی که مرتبط با کسب و کار شما هستن رو دونه دونه سیو کنید و زیرشون کامنت بذارید. این کار باعث افزایش روند متناسب شدن اکسپلور شما با کسب و کار خودتون میشه. یه نکته بسیار مهم که توسط اکثر افراد نادیده گرفته میشه، استفاده کردن از تمام قابلیت‌های اینستاگرام، مخصوصا قابلیت‌هایی که جدید ارائه میکنه. ببینید اینستاگرام الگوریتمش به این صورت پیش میره که وقتی یه قابلیت جدید ایجاد میکنه، دوست داره کاربراش از اون قابلیت حتما استفاده بکنن و وقتی که کاربرا از اون قابلیت جدید استفاده میکنن، خیلی ساده‌تر وارد اکسپلور میشن. چه جوری؟ مثلا شما اگر یک پیجی داشته باشید که همش از ریلز استفاده بکنید، مطمئناً جواب خیلی کمتری میگیرید از پیج مشابه شما که هم از پست های مولتیپل یا اسلایدی، هم از ریلز و هم از پست های تگ عکس استفاده میکنه. پس در نتیجه شما باید از تمام قابلیت های اینستاگرام استفاده کنید، به خصوص جدیداش. یه قابلیتی که اینستاگرام به تازگی گذاشته و اکثریت ازش استفاده نمیکنه، قابلیت افیکسه. ببینید یه سری افکت توی قسمت ریلز، وقتی که شما میخواید ریلتون رو آپلود کنید، توی قسمت افکت اضافه شده. شما میتونید از این سری افکت استفاده بکنید برای اینکه ویدیوهاتون جذاب‌تر شه. مخصوصا ویدیوهایی که ادیت خاصی ندارن، یعنی شما ویدیوتون تک پلان بوده، یعنی فقط یه ویدیو بوده و تدوین خاصی نداشته، شما میتونید از این افیکس استفاده کنید. صورت فیلتر هست، یه اتفاقاتی روی ویدیوتون میفته که ویدیوتون رو جذاب‌تر میکنه. میتونید برید همین الان سرچ کنید توی اینستاگرامتون، ببینید وقتی که ریلتون رو میخواید آپلود کنید، توی قسمت اول بعد از ادیت یه قسمت افکت داره که میتونید از اون استفاده بکنید. این کار باعث میشه که اینستاگرام شما رو تو بخش افیکس هم قرار بده، یعنی به مخاطبای دیگه بگه چه کسایی ویدیوشون از این افیکس استفاده شده و خب قاعدتا شما توی یه بخشی از اکسپلور قرار میگیرید. از پین استفاده کن. پین چیه؟ پین شما میایید پست هایی از قبلتون که ویو خوبی نگرفتن و مطمئن بودید که اتفاق بهتری براشون میفته، حالا به شرایطی که شما اینو تو ساعت یا زمان درستی آپلودش نکردید، این اتفاق براشون نیفتاده، میاد دونه دونه اینا رو پین میکنید و میاد بالای اون گرید پروفایل شما قرار میگیره. این کار باعث میشه که شما وقتی چند تا ویدیو ترند داشتید، چند تا ویدیو داشتید که ویو خوبی گرفتن و به واسطه اونها مخاطبین اومدن داخل پیج شما، بتونن این یکی ویدیوهای شما رو هم ببینن. چرا؟ چون مخاطبا اکثرا خیلی اسکرول نمیکنن برن پایین و ویدیوهای پایینتر شما رو ببینن. این کار باعث میشه که ویدیوهای شما یا عکس‌ها و پست‌های شما که خیلی پایینتر قرار دارن پین بشه، بیاد بالای پروفایلتون قرار بگیره تا مخاطبا به واسطه ویدیوهای پربازدیدتون وقتی اومدن داخل پروفایلتون این ویدیوها یا این پست‌ها رو هم ببینن. نکته بعدی که خیلی مهمه، داشتن سبک منحصر به فرد. پیج شما باید یک سبک جدا از بقیه پیج ها برای خودش داشته باشه. به طور مثال شما یه پیج رو باز میکنید، پیج عکاسیه، ولی این آدم تمام عکساش سیاه و سفیده. من نمیگم شما حتما این کار رو انجام بدید، منظورم اینه که شما باید سبک خودتون رو پیدا کنید. فرضاً شما میبینید یه سری پیج‌ها خیلی بیشتر جواب دارن میگیرن، یا مثلا توی یه بازه زمانی کوتاه یه پیج خیلی سریع رشد میکنه میاد بالا. چرا؟ چون اون طرف سبک و سیاق خودش رو توی تولید محتوا داشته. مثلا
اگه بخوام یه مثال خیلی ساده بزنم، یه پیجی بود که یه آقا پسری اومد گفت واقعیه یا کیکه. واقعیه؟ کیک بود. با همین سبک ویدیو اومد ویو خیلی زیادی گرفت و شروع کرد فالوور گرفتن و پیجش رشد کرد. کاری به این ندارم که اون ایده برای یه بره زمانی کوتاه جواب میداد یا مردم دیگه دنبال نکردن، اما منظور کلیم اینه که وقتی یه سبک یکسان داشت باعث شد که ویدیوهاش ویو بهتری بگیره و شروع کنه به فالوور جذب کردن. پس در نتیجه سبک خودتو داشته باش. این نکته که بهتون میگم قابلیتش توی ایران قابل استفاده نیست، اما اگر شما خارج از ایران زندگی میکنید 100% این کار برای شما مفید خواهد بود. استفاده از اینستاگرام ادز. ببینید شما وقتی از تبلیغات اینستاگرام استفاده میکنید میتونید یه دونه از پستاتون یا یه دونه از ویدیوهاتون رو پروموت کنید. معمولا خود اینستاگرام به شما پیشنهاد میده که مثال این پست شما یا این ریل شما بیشتر از بقیه دیده شده، حالا بیا اینو پروموت کن. توی ایران که قابلیتش وجود نداره، ولی توی خارج از ایران شما با وصل کردن کارت بانکیتون به نرم افزار اینستاگرام میتونید راحت اون پست رو تبلیغ کنید با بودجه مد نظرتون و هر چقدر که فکر میکنید برای اون ویدیو جواب میده هزینه کنید تا ویدیوتون دیده بشه. داخل ایران شما نه تبلیغات میبینید نه میتونید تبلیغات انجام بدید، ولی خارج از ایران به این شکله که شما وقتی توی فید خودتون دارید اسکرول میکنید یه تعدادی از کسایی که فالوشون کردید فالوینگاتون پستاشون براتون میاد، یه تعداد از اینترستد ها میاد، یعنی چیزایی که شما دوست داشتید، و لابلای اینها تبلیغ هم میاد. یعنی همین اینستاگرام ادزیه که شما بابت پروموت کردنش هزینه پرداخت کردید، بودجه تعریف کردید و داره لابلای اون پستا نمایش داده میشه. پس این متد رو اصلا دست کم نگیرید. اگر خارج از ایران هستید حتما از این متد استفاده کنید. یه نکته دیگه که خیلی مهمه و اکثریت اصلا بهش توجه نمیکنن، جواب دادن به کامنت ها و دایرکت هاست. ببینید دوستان، وقتی که شما کامنت ها رو جواب میدید در واقع شما تعامل دارید با مخاطب خودتون. وقتی شما جواب نمیدید انگار یه ویترین پشت مغازه است. مطمئنا یه ویترین ساکت پشت مغازه جواب نمیده. پس در نتیجه صحبت کردن با مخاطبتون تو قالب جواب دادن کامنت یا جواب دادن دایرکت فوق العاده موثر. حالا کی جواب بدید؟ شما به محض اینکه پستتون رو آپلود میکنید قاعدتا یه سری کامنت میگیرید. لازم نیست همون لحظه جواب کامنت ها رو بدید. صبر میکنید 24 ساعت از آپلود پستتون بگذره، پستتون اتفاقی که براش باید بیفته، بعد شروع میکنید به کامنت مخاطبینتون جواب دادن. چرا میذارید 24 ساعت بگذره؟ شما وقتی که بعد از 24 ساعت جواب مخاطبتون رو میدید دوباره یک شارژ مجدد میشه، انگار که به مخاطبتون یادآوری میکنید که این پیج وجود داشته، این ویدیو وجود داشته، این پست وجود داشته که تو اومدی زیرش کامنت گذاشتی، حالا من جواب تو رو دادم. اگه جوابتون هم هوشمندانه و بهتر باشه که خب 100% مخاطب جذب شما خواهد شد. ممکنه بعضی کامنت ها از توی اکسپلور باشه، یعنی مخاطب شما توی اکسپلور شما رو دیده اومده کامنت گذاشته و هنوز شما رو فالو نکرده. با این اتفاق باعث میشه که طرف یادش بیاد و حالا بیاد شما رو فالو کنه. و راجع به دایرکت هم این قضیه صدق میکنه. شما نباید بذارید دایرکتتون 2 هفته ازش بگذره بعد جواب مخاطبتون رو بدید. مخاطبتون مطمئنا دیگه نه رغبتی به اون سوال یا اون ریاکشنی که به شما داده دیگه داره، هم این که احساس میکنه شما براش ارزش قائل نشدید که جوابشو انقدر تو بازه دیری جواب دادید. پس بهتره که جواب مخاطبتون خیلی زود بدید توی قسمت دایرکت، و مخصوصا اگه شما فروشگاه آنلاین شاپ یا کسب و کاری هستید که خدماتی ارائه میکنید 100% جواب دادن آنی توی دایرکت میتونه برای مخاطب خیلی چیز مهمی باشه. و در نهایت مرحله آخر آنالیز پیجتونه. ببینید شما با آنالیز کردن پیجتون میتونید متوجه بشید مخاطبین شما از چه جغرافیایی بودن، چون کشور مخاطبینتون براتون نمایش میده، حتی شهرها رو هم نمایش میده، و قسمت پایینترش رده سنی اونا و جنسیتشون. مثلا شما اگر فروشگاه آرایشی بهداشتی داشته باشید متوجه میشید که مخاطبین شما بیشتر خانوما هستن و رده سنیشون رو متوجه میشید. در نتیجه میتونید بفهمید چه محتوا یا کانتنتی روی اونا تاثیر گذاشته. مثلا چه محصولی شما توی پیجتون داشتید که اون رده سنی رو بیشتر جذب کرده. میتونید محتواهای متناسب با اون رده سنی بیشتر بسازید که مخاطبین بیشتری جذب کنید. خب خیلی ممنونم که ویدیو رو کامل تماشا کردید. امیدوارم تونسته باشم نکات مهم رو برای شما گفته باشم و تاثیر مثبتی توی رشد پیج اینستاگرامتون بذارم. اگه
از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب فراموش نشه. زمینه اصلی فعالیت من ادیت ویدیو هست. ویدیوهای مرتبط با آموزش تدوین توی کانال من زیاد هست، میتونید ببینید و ازشون استفاده کنید تا محتوای بهتری رو تدوین کنید و توی پیجتون قرار بدید. حتما این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، مخصوصا کسایی که دنبال رشد صفحه اینستاگرامشون هستن و یک کسب و کاری دارن. مرسی.